میگم بعد اینکه برگشتیم یه مرخصی بگیرم برم مسافرت. حالا اصلا نمیدونم کجا باید برم. برید اسکی فرمانده، اونجا خونه اجاره میکنید و باربیکیو را میندازید و اینجور چیزا. سلجوق داداش، من میگم از سرما فراری ام، تو میگی برو اسکی. این چه حرفی؟ عجب آدمی هستی. پس باید برید چشمه‌های آب گرم فرمانده. اینم عجب فکری بود، خیلی خوشم اومد. میرم تو آب گرم لم میدم، استخونم حال مینو کلی عشق میکنم. وقتی هم اونجا هم واسهتون یه چند تا عکس میفرستم. حالا دیگه من نمیدونم شما تو عملیاتی دارید ورزش میکنید، اونش دیگه به من فرمانده بذار از اینجا خلاص بشیم، من به همه چی راضیم. پسر مثل این که تو حالیت نیست. عملیات تموم شد، ما داریم الان میریم خونه. خوشحال باش. اون چی؟ آرپیجی! چنگیز! چنگیز حالت خوبه؟ آره خوبم، منو زندم. سلجوق! بخواب رو زمین! اینا از کجا پیداشون شد؟ چه جایی هم برای حمله پیدا کردن؟ آسلی صدامو میشنوی؟ آسلی تو تله افتادیم. آسلی تو تله افتادیم، فوراً به کمک هوایی نیاز داریم. آسلی صدامو میشنوی؟ فوراً به کمک هوایی.